سرفه کهنه چطور ایجاد میشه و چطور میتونیم مرتفعش بکنیم؟ ببینید، اگر که تو مبتلا به سرفه کهنه هستی و مدت‌های مدیدی است که سراغت میاد، باید چند تا عامل رو بدونی که ممکنه یکی از این عوامل باعث سرفه کهنه شده. اولین عاملی که میتونه باعث سرفه کهنه بشه، چه خشک و چه تر و یا همون خلطدار، میتونه مشکلات سینوزیتی باشه. اگر تو سینوزیت داری، پشت موتور میشینی و توی شرایطی هستی که سینوزیت داری، باید اول مشکل سینوزیت تو مرتفع بکنی، چون وقتی که نزلات به قول حکما از پشت داخل حلق میریزن به سمت ریه و ریه رفلاکس میکنه اون رو و میخواد برگردونه که داخل ریه نشن، در دراز مدت هی باعث میشن که حتی آرام آرام ریت عفونی بشه و مبتلا به سرفه خشک بشی، پس و یا حتی سرفه های تر. پس باید چیکار بکنم؟ من باید اول مشکل سینوزیتم رو مرتفع بکنم. یه راهکار مرتفع کردن مشکل سینوزیت اینه که تو استنشاق کنی با آب نمکی که شور نیست یا همون سرم شستشو، حداقل روزانه 3 مرتبه بینیت رو بشوری. بسیار بسیار بهت کمک میکنه توی رفع سینوزیتت. دوم اینکه ممکنه سرفه خشک و یا سرفه تر تو با مشارکت معدت باشه، یعنی معده تو مشکلی داره که باید مرتفعش بکنی که بعد آرام آرام سرفه ها مرتفع بشن. پس برو سراغ رفع مشکل معدت، چون مشکلات معدی هم میتونن سبب سرفه های مزمن بشن. سوم، مشکلات کلیوی هم آیا میتونن باعث سرفه های مزمن بشن؟ بله، از دیدگاه حکمای ما، چون کلیه یکی از وظایفش تصفیه خون و غذارسانی به ریه و قلب رو بر عهده‌اش داره، پس تو اگر کلیه های ضعیف و یا کلیه های مشکلداری داشته باشی، اینا میتونن باعث سرفه های مزمن بشن و سرفه هایی که مدت های مدیدی همراه هستن. چهارم، مشکلات قلبی، چون که قلب و ریه اصلا یک سیستم گردش خون متفاوتی هم دارن و ارتباط بسیار تنگاتنگی با همدیگه دارن، اگر کسی خدا نکرده مشکل قلبی هم داشته باشه، سرفه های متعددی هم میتونه سراغش بیاد و حتی مبتلا به سرفه های مزمن بشه. پس هر کدوم از اینها در جایگاه خودشون باید بررسی بشن و حل بشن. تو موضوع سینوزیت گفتیم، تو موضوع کلیه اگر تو ضعف کلیه داری، پس نباید یخ و بستنی استفاده بکنی که کلیه‌هات ضعیف بشن و استفاده از هویج پخته و یا مربای هویج و یا مربای زردک به تقویت کلیت بسیار بهت کمک میکنه. اگر که تو مشکل قلبی داری، خب قاعدتا باید پیگیری دقیق بشه که مشکل قلبی چیه، اما یکی از چیزهایی که بسیار به قلبت کمک میکنه استفاده از دمنوش بهوسیب هست و یا استفاده از شربت جلاب که توی پست های قبلی هم توضیح داریم که شربت جلاب ترکیبش گلاب، شکر و زعفران هست که بسیار بسیار مقوی قلب هست، به خصوص قلب هایی که سردی برشون عارض شده. گاهی اوقات سرفه های مزمن با مشارکت دماغ هست، با مشارکت مغز، یعنی مغز سوء مزاجی داره و یا بیماری برش عارض شده و داره نزلات رو جاری میکنه پایین به سمت حلق و بعد ریه ها رو اینطوری داره درگیر میکنه. پس اگر که سوء مزاج دماغ داری، باید اونم بره بررسی بشه و قطعا مشکلش مرتفع بشه. اما به طور کلی برای تقویت مغز ما توصیه میکنیم که تندی و ترشیجات رو زیاد استفاده نکنید و قطعا از آبگوشت مغز گوسفندی میتونید استفاده بکنید، از کدو حلوایی میتونید استفاده کنید، از بادام میتونید استفاده کنید و یا تدهین و یا همون روغن مالی ملاج با روغن بادوم شیرین تو تقویت مغز و درمان مشکلات مغزی بسیار بسیار میتونه کمک بکنه. اما به طور کلی اگر من میخوام این سرفه های مزمنم رو علاماتش رو فعلا مرتفع بکنم، چی؟ یا اینکه اصلا من بعد از یک آنفولانزا یا بعد از یک سرماخوردگی این سرفه مزمن سراغم اومده، چی کار بکنم؟ چند تا راهکار ساده میخوام بهت بگم. اگر سرفه‌هات خشک هستن،
تندیجات و گرمیجاتی نظیر عسل، کنجد، روغن کنجد، ارده، فلفل، ادویه کاری، اینا رو به هیچ وجه استفادهشون نکن. فست فودها به خصوص اینا رو ازشون استفاده نکن و از دمنوش ختمی و یا ترکیب دمنوش ختمی و یا پنیرک با همدیگه بهره ببر. بسیار بسیار بهت کمک میکنه. به خصوص اینکه میتونی از قلیونش هم استفاده بکنی، یعنی اینکه یک ظرف شیشه‌ای داشته باشی، دربش رو 2 تا سوراخ ایجاد بکنی، 2 تا نی باشه، یک نی داخل ترکیب عرق ختمی و پنیرک و یک نی بیرون و بعد با این نفس‌های عمیق بکشی و به صورت قلیون ازش استفاده بکنی. بسیار بسیار کاربردیه توی رفع سرفه‌های خشک. اما اگر سرفه‌ها رطوبی هستن و همراهش داره خلط خارج میشه و خیلی این نزلات دارن اذیتت میکنن، قطعاً استفاده از دمنوش آویشن بسیار بسیار بهت کمک میکنه. دمنوش آویشن و یا اینکه استفاده از دمنوش بابونه، هر کدوم از اینها رو، به خصوص دمنوش آویشن رو اگر استفاده بکنی، خیلی اگر درگیری مرتبط به خود ریت، خیلی خیلی بهت میتونه کمک بکنه. راهکار دیگه ای که میتونه توی رفع سرفه‌های مزمن، به خصوص توی شهرنشینا که دائما در معرض آلودگی هوا هستن، کمک بکنه اینه. ببین، موقعی که هوا تمیزه تو باید نفس‌های عمیق شکمی رو انجام بدی، به خاطر اینکه به طور کلی کسانی که در شهرها زندگی میکنن ریه‌های ضعیف‌تری دارن. پس تمرین تنفس نسیم بارد، یعنی نسیم خنک، بسیار به ریت کمک میکنه. نسیم سرد نه، نسیم بارد. تو فصولی مثل بهار و یا توی تابستون، توی سحرها بلند بشی، نفسهای عمیق از بینی بکشی، ریت رو کامل پر بکنی. یادت باشه تنفست باید شکمی باشه، یعنی شکمت موقعی که داری نفس عمیق میکشی باید شکمت بره رو به داخل و بعد توی مشتت شروع بکنی به تخلیه کردن تنفست، منتها با فشار زیاد، به حدی که احساس بکنی که این بادکنکت داره آرام آرام خالی میشه. به این صورت ببینید من نفس عمیق از طریق بینی بکشم و بعد موقعی که میخوام تخلیهش بکنم به این صورت با فشار بسیار زیاد توی مشت بستم شروع بکنم این رو خالی کردن. این باعث میشه که این بادکنک ریه، این آلوئولی ها و این نایژک های ریه پر از هوا بشن و بعد اگر فضلاتی داخلشون هست آرام آرام تخلیه بشن. برای همینه که تو 1-2 روز اول وقتی که این تمرین تنفسی رو تو هوای تمیز انجام میدی، سرفه‌هات یه مقداری بیشتر میشه. به چه جهت؟ به خاطر اینکه طبیعت ریت میخواد این فضلات و این مواد زائدی که در ریت متمرکز شدن رو آرام آرام از توی نایژک ها تخلیه بکنه.